برای اینکه یه فرونت اند دیولپر بشید باید یه سری زبان‌های برنامه‌نویسی و فریمورک‌هایی رو یاد بگیرید. تو این جلسه من میخوام این زبان‌های برنامه‌نویسی و فریمورک‌ها رو بهتون معرفی بکنم. در ادامه با من همراه باشید. سلام، مهندس سلیمی هستم. اینجا هم کانال خانه برنامه‌نویسانه. موضوع جلسه ما انتخاب زبان‌های برنامه‌نویسی و فریمورک برای فرونت انده. منتها قبل از اینکه ما بخوایم وارد این موضوع بشیم باید قبلش بدونیم یه وبسایت که داریم از دو بخش اصلی تشکیل میشه، یکی فرونت اند، یکی بک اند. خب موضوع بحث ما که اون قسمت فرونت انده، منتها قبلش بیایم فرونت اند و بک اند رو به صورت خیلی خلاصه باش آشنا بشیم، بعد بریم سراغ موضوع اصلیمون. خب یه وبسایت که در واقع بالا میاد اصطلاحاً یا ساخته میشه، گفتیم دو بخش فرونت اند و بک اند داره. فرونت اند ناحیه کاربریه و بک اند در واقع سمت سرور گفته میشه. ناحیه کاربری یعنی چی؟ یعنی هر اون چیزی که کاربر باهاش سر و کار داره، اون چیزی که شما در واقع توی وبسایت ظاهر وبسایت رو دارید میبینید، اونا در واقع فرونت اندش هستن. یعنی چی؟ یعنی اون بالا شما هدر دارید، فوتر دارید، یه بخش کانتنت دارید، ممکنه نوبار داشته باشید، سایت بار داشته باشید. تمام این ظاهر که ساخته میشه با فرونت اند ساخته میشه. حالا این فرونت اند در ادامه صحبت میکنیم. یه سری زبانهای برنامه‌نویسی و فریمورک هستن که با کمک اونها قسمت فرونت اند سایت رو ما با هم دیگه میسازیم. منتها حالا بک‌اند کار کجاست؟ بک‌اند پشت صحنه است. شما به عنوان یک کاربر بک‌اند رو مستقیم نمی‌بینیدش. بیاید الان یه وبسایتی رو به عنوان نمونه با هم دیگه بررسی بکنیم. خیلی سریع تفاوت فرونت اند و بک‌اند رو اول آشنا بشیم، بعد بریم سراغ موضوع اصلی. خب الان می‌خوایم این وبسایت رو بررسی کنیم، ببینیم قسمت فرونتش و قسمت بک‌اندش کجاش میشه. این قسمت فرونت همونطوری که گفتیم در واقع ناحیه کاربری، هر آنچه که شما باهاش در واقع در ارتباط هستید، یعنی این منوها همه با فرونت ساخته شده. این قسمت هدر، اون انتهای قسمت فوتر داریم، این همه با فرونت. کل این کانتنت ها، عکس ها، تمام این تصاویری که از اتومبیلا شما دارید ملاحظه میکنید، اینا همه در واقع قسمت فرونت اند ما هست. هر چیزی که اینجا شما دارید به صورت ناحیه کاربری میبینید و در تعامل هستید باهاش، همه اینا توسط فرونت اند داره ساخته میشه. بک اند کجای کاره؟ بک اند در واقع موقعیه که شما میخواید این اطلاعات اتومبیل هاتون رو بیارید اینجا نمایش بدید. این اطلاعات کجاست؟ روی یک دیتابیس سروره، یعنی داخل یک دیتابیس. بنابراین زمانی که این سایت میخواد بیاد بالا، ابتدا این اطلاعات توسط بک اند از روی دیتابیس خونده میشه، ارسال میشه سمت براوزر و بعد فرونت اونها رو با ظاهری که میبینید، با استایلی که میبینید میسازه و به شما نمایش میده. حالا اگر شما در واقع بخواید مثلا فرض کنید که یه اتومبیلی رو به این وبسایت اضافه بکنید، حالا مثلا برای فروش به فرض قرار بدید روی وبسایت، خب باید اولا یه ظاهری برای شما در واقع آورده میشه که اونجا بتونید اطلاعات اتومبیل خودتون رو وارد کنید. این ظاهر با فرونت ساخته میشه. شما اطلاعات اتومبیل خودتون رو وارد میکنید، دکمه ذخیره یا سیو رو که بزنید، از اینجا به بعد میتونه بک‌اند کارش رو شروع بکنه. البته حالا اینکه تست کردن یا چک کردن اینکه آیا این اطلاعات کافی هست، درست هست، یعنی مثلا فرض کنید که حالا ممکنه بعضی از چیزای اجباری که باید وارد میکردید و وارد نکردید، خب اینا رو میتونیم با فرونت چکشون کنیم. ولی از اون لحظه به بعد وقتی که قراره این اطلاعات بره رو دیتابیس ذخیره بشه، این کار توسط بک‌اند در واقع اتفاق میفته، اطلاعات رو میبره و ذخیره میکنه. این چیزی که شما در واقع نمیبینید، پشت صحنه داره توسط بک‌اند اتفاق میفته. یا اگر مثلا فرض کنید که من اینجا بخوام یه چیزی رو جستجو بکنم، یه چیزی رو سرچ بکنم، یا مثلا فرض کنید که بیام مثلا یه چیزی رو مشخص بکنیم، به فرض بگیم آقا نیو انتخاب بکنیم، مثلا تو قسمت میک مثلا BMW رو انتخاب بکنیم،
از توی مدل هاش حالا مدل خاصی رو به فرض انتخاب بکنیم و وقتی که اینجا به ما نشون میده که 52 مورد در واقع مچ شده، این اطلاعات اتومبیل ها دوباره روی سرور قرار گرفته. باید این اطلاعات در واقع واکشی بشه، آورده بشه و اینجا به ما نمایش داده بشه که پشت صحنه داره توسط بک‌اند انجام میشه. ولی توی فرونت این انتخابا و این در واقع ظاهری که شما میبینید همش فرونت انده، یعنی استایلا، رنگ ها، نوع فونت ها، اینا همه توسط یه فرونت اند کار ساخته میشه. این در واقع به نوعی خیلی خلاصه تفاوت فرونت اند و بک اند. یا مثلا فرض کن اگر حالا یه کالایی رو توی وبسایتی شما میخواید خریداری بکنید، خب اونو میایید به سبد خریدتون اضافه میکنید. یعنی در واقع این امکان با فرونت برای شما فراهمه که مثلا بیاید بگید حالا مثلا شاپ نه، به فرض یه اتومبیل رو انتخاب بکنیم و بعد این میاد به سبد خرید شما اضافه میشه. تا اینجای کارم همچنان کار فرونته، ولی از لحظه ای که در واقع شما دیگه میخواید عملیات رو نهایی بکنید، حالا مثلا فرض کنید که مبلغش رو پرداخت بکنید، اینجا ما با ارتباط با یه سرور دیگه خواهیم داشت که حالا باید تراکنش‌های مالیش اتفاق بیفته. از این لحظه به بعد دیگه اینا به عهده بک‌انده، یعنی پشت صحنه بک‌انده که داره این کار رو انجام میده. بسیار عالی. خیلی خلاصه خواستیم تفاوت فرونت اند و بک اند رو ببینیم. حالا میتونیم بریم سراغ موضوع اصلی. خب همونطوری که بک اند دیولپر برای خودش زبانهای برنامه‌نویسی و فریمورک‌های خاص خودش رو داره، فرونت اند دیولپر هم باید یه سری زبانهای برنامه‌نویسی و در واقع فریمورک‌ها رو یاد بگیره. ببینید مهمترین، اصلی ترین و پایه‌ای ترین چیزی که یه فرونت اند کار ابتدا باید یاد بگیره HTML، CSS و جاوا اسکریپته. یعنی هر فرونت اند دیولپری باید حتما این ستا رو کامل کار بکنه و روش مسلط باشه. شروعش با HTML. خب حالا HTML که در واقع یه زبان نشانه گذاری مارکاپ لنگویجه، چه کاری رو برای اون وبسایت انجام میده؟ اسکلت اصلی که ما توی وبسایتمون میسازیم با HTML میسازیم. یعنی چی؟ یعنی میایم دقیقا مشخص میکنیم که هیدرمون کجا قرار میگیره، به چه شکل هستش، فوتر رو طراحی میکنیم، قسمت مثلا ناحیه کانتنت یا ناحیه کاریمون رو مشخص میکنیم، اگه احیانا حالا نو، ساید بار، همه اینا رو اون اسکلت اصلیش با HTML ریخته میشه. متوجهید؟ یعنی در واقع HTML یه همچین کاری رو انجام میده. خالی یه سری برای خودش تگ داره که با استفاده از اون تگ ها شما میتونید این اسکلت اصلی وبسایت رو باهاش بسازید. اون لینک هایی که توی وبسایت در واقع دیده میشه، عکس هایی که توی وبسایت قرار داده میشه، پاراگراف و نوشته ها، اون هدرهایی که شما توی وبسایتتون ممکنه جاهای مختلفش استفاده شده باشه، اینا همه دستورات HTML با HTML ساخته میشه. بیاید یه پیجی رو که الان صرفاً با HTML ساختیم بررسی کنیم، برای اینکه با HTML شما یه مقدار بیشتر آشنا بشید و متوجه بشید که HTML در واقع چی هستش. خب الان این وب پیجیه که ما صرفاً با HTML ساختیمش. این وب پیج ما 3 قسمت اصلی داره. یه قسمت هدرش هست، یه قسمت مین یا کانتنتشه و در انتها هم یه فوتر داره. 3 بخش اصلی. همونطور که گفتیم با HTML میایم در واقع اسکلت اصلی اون وب پیجمون رو ایجاد میکنیم. حالا برای اینکه اینو بهتر شما متوجه بشید، من یه اینسپکت میگیرم تا کدای HTMLش رو بتونیم با همدیگه اینجا ببینیم. خب الان شما دارید کدای HTML رو میبینید. ببینید توی این قسمت اگر من اینو بخوام تقسیم بندی بکنم، 3 قسمت اصلیمون، یکی هدرمون هستش، یکی در واقع قسمت مینمون هستش و دیگری هم فوتر که اون پایین هست. یعنی ما با دستورات HTML اومدیم این 3 قسمت رو توی این وب پیجمون ایجاد کردیم. حالا تو خود هدر هم دوباره باز ما میتونیم تقسیم بندی داشته باشیم که اون حالا پیج هدرمون هست و در واقع نوبارمون. به این شکل
با HTML شما میتونید صفحتون رو در واقع طراحی کنید، کاری که HTML داره انجام میده. منتها حالا اگر ما بخوایم با HTML به فرض یه خونه بسازیم، اون خونه‌ای که قراره ساخته بشه یه همچین شکلی خواهد داشت. یعنی چی؟ یعنی این خونه ما الان اون ظاهری که شما توقع دارید رو نداره، فقط اسکلتش هست که در واقع با HTML یه همچین کاری رو ما برای وبسایت انجام میدیم. حالا اگر بخواد این خونه ما تکمیل تر بشه، یعنی یه ظاهری داشته باشه، یه استایلی داشته باشه، یه رنگ و بوی داشته باشه، این کار رو CSS انجام میده. یعنی کاری که CSS توی وبسایت شما انجام میده، وبسایت شما یا حالا اون وب پیج شما رو میاد بهش استایل میده. حالا من همین برنامه رو اومدم HTML که هست یه CSS هم بهش اضافه کردم تا ببینیم CSS چه نقشی رو در واقع توی فرونت برای ما بازی میکنه. بریم الان با هم اونو ببینیم. خب الان این پیجیه که در واقع ترکیب HTML و CSS با هم دیگه است. ببینید این وب پیج که طراحی شده بود صرفاً HTML بود. ظاهرش رو ببینید. CSS رو که اومدیم به HTML اضافه کردیم یه همچین در واقع ظاهری رو ساخت، یعنی اون رنگ و بویی که گفتیم رو به کار ما داد، به وب پیج ما داد. حالا اگه من اینجا اینسپکت بگیرم برای اینکه شما دستورات CSS رو هم ببینید در کنار HTML، صفحه قرار بگیره. بعد خب توی این قسمت در واقع من اومدم چیکار کردم؟ یه سری دستورات CSS رو هم به کار اضافه کردم توی این قسمت استایل. من استایل رو باز میکنم، یعنی در کنار اون دستورات HTML که استفاده کرده بودیم دقیقا همون دستورات اومدم CSS رو بهش اضافه کردم برای که بتونم استایل بدم. ببینید مثلا اومدم اینجا برای قسمت اون مینمون توی کل اون بادیمون که شامل در واقع هدر بود و شامل مینمون بود و شامل فوتر بود، اومدم مثلا فونت فامیلی براش تعریف کردم، رنگ زمینش رو براش مشخص کردم، میتونیم رنگ نوشته ها رو مشخص کنیم، اینکه نوشته هامون مثلا به چه صورت کجا قرار بگیرن، ترتیب در واقع بخش‌های مختلفی که توی هر قسمت هست به چه شکل قرار بگیرن. کلا رنگ و بوی اون وب پیج رو ما با CSS ایجاد میکنیم. یعنی چی؟ یعنی اگر من اینو ببندمش، الان خونه ما از این حالتی که شما ملاحظه کردید با CSS تبدیل شد به این حالت. یعنی اومدیم چیکار کردیم؟ رنگ و بو دادیم. یعنی در واقع رنگ زمینه براش مشخص کردیم، رنگ نوشته ها رو مشخص کردیم، فونت ها رو مشخص کردیم و خیلی چیزهای دیگه‌ای که در واقع انگار که استایل دادیم و صفحه ما از اون حالت به این حالت در واقع تبدیل شد. این کاری که CSS انجام میده و شما باید توی CSS مهارت زیادی پیدا بکنید برای اینکه خب ظاهر وبسایت بسیار مهمه برای کاربری که وارد وبسایت شما میشه یا وب پیج شما رو میبینه. خب ببینید تفاوت این دوتا رو، این صرفاً با HTML بود، این HTML و CSS که این کار رو انجام داده. خب حالا کار خیلی ساده است، در حد یه پیج ساده است. وقتی وبسایت میشه CSS خودش رو خیلی بیشتر نشون میده. خب مرحله بعدی ما اینه که حالا جاوا اسکریپت در واقع چه نقشی رو میتونه توی وبسایت برای ما بازی کنه. بریم که جاوا اسکریپت رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب نوبت میرسه به جاوا اسکریپت که زبان برنامه‌نویسی اسکریپتیه که در واقع مهمترین زبان برنامه‌نویسیه که یه فرونت اند کار میخونه و باید کاملا مسلط باشه روش. هم خود جاوا اسکریپت در واقع داره استفاده میشه، هم فریم ورکی که حالا تو بخش بعدی میخوام براتون توضیح بدم، فریم ورک های مختلفی که برای فرونت اند هست میخواد انتخاب بکنه، تمام اونها وابسته است به جاوا اسکریپت. حتی اونایی که تایپ اسکریپتی باشن که حالا تو ادامه بهتون خواهم گفت، اونها هم باز نیاز دارن که شما جاوا اسکریپتتون بسیار قوی باشه. حالا این جاوا اسکریپت در واقع توی اون وبسایت شما چه نقشی رو داره؟ هر جایی که در واقع قسمت تعامل با کاربر قرار برنامه‌نویسی بشه، این کار رو میتونیم با جاوا اسکریپت انجام بدیم. مثلا فرض کنید شما یه صفحه لاگینی رو در نظر بگیرید، میخواید لاگین کنید توی وبسایت.
خب توی این قسمت از شما یه یوزرنیم میخواد، یه پسورد میخواد. اگه کاربر بیاد مستقیم روی باتن مثلا لاگین کلیک بکنه چه اتفاقی میفته؟ ما فرض کنیم اینجا بیایم جاوا اسکریپت رو حذفش بکنیم. خب الان این اطلاعات خالی باید سمت سرور ارسال بشه، بعد اونجا بک‌اند در واقع بیاد چک بکنه ببینه که اصلا نه یوزرنیمی ارسال شده نه پسوردی، دوباره یه پاسخی رو به سمت براوزر بفرسته که آقا این یوزرنیم و پسورد خالی بوده، باید در واقع وارد می‌کردید اطلاعاتو و کلی داریم خط رو اشغال می‌کنیم. خب این کار رو ما با جاوا اسکریپت میتونیم انجام بدیم. یعنی سمت کاربر میایم اون قسمت یوزرنیم و پسورد رو اول چک میکنیم که پر باشن. حالا اگر مثلا برای پسورد قواعدی داریم، مثلا گفتیم مثلا فرض کن حداقل 8 کاراکتر باشه، همینجا با جاوا اسکریپت میتونیم چکش کنیم که کمتر از 8 تا نباشه و بعد این اطلاعات رو به سمت سرور بفرستیم که حالا بک‌اند کاراشو بتونه چیکار کنه، انجام بده. خب این یه کاریه که در واقع جاوا اسکریپت داره برای ما روی صفحه انجام میده. یا مثلا فرض کنید که شما دیدید توی وبسایت‌هایی وارد میشید، توی این وبسایت‌ها مثلا فرض کنید یه چیز خاصی رو، یه تم خاصی رو توی اون وبسایت برای خودتون مشخص میکنید، دفعات بعد که وارد وبسایت میشید میبینید همون تمتون هست. خب این میتونه مثلا فرض کنید با جاوا اسکریپت از طریق کوکی اتفاق بیفته. یعنی با جاوا اسکریپت برنامه‌نویسی میکنیم، حالا این اطلاعاتی که شما تمی که انتخاب کردید رو توی یه کوکی می‌نویسه، دفعه بعد که وارد میشید از توی اون کوکی میخونه و اون تم مورد نظر رو براتون میاره. میگم قسمت‌هایی که در واقع بحث فرونت اند و نیاز به برنامه‌نویسی داره، جاوا اسکریپت بسیار نقش مهمی رو میتونه چیکار کنه، بازی بکنه. یا مثلا فرض کنید که حالا ایونت‌های مختلفی که توی صفحتون ممکنه که اتفاق بیفته، اینا میتونه با جاوا اسکریپت به نوعی هندل بشه. مثلا فرض کنید که بیایم مثلا یه ایونتی به نام موس موو، مثلا فرض کنید کاربر وقتی موس رو روی عکس میبره، ما میخوایم مثلا یه حرکتی به اون عکس بدیم. اینو میتونیم مثلا فرض کنید که یه حالت انیمیشنی رو مثلا براش ایجاد کنیم، میتونه با جاوا اسکریپت در واقع این قسمت پیاده سازی بشه. یا مثلا مثال دیگه که زده بودیم گفتیم شما توی مثلا فروشگاه الکترونیکی میاد یه دونه کالایی رو انتخاب میکنید و میخواید این رو به سبد خریدتون اضافه کنید. خب این برنامه نویسی در واقع سمت کاربر فعلا داره اتفاق میفته، سمت بک‌اند هنوز نرفته. این قسمت که میاد در واقع کالای شما رو به سبد خریدتون اضافه میکنه، این میتونه با جاوا اسکریپت در واقع نوشته بشه. و حالا میگم هر نوع برنامه نویسی که سمت کاربر باید اتفاق بیفته، جاوا اسکریپت میتونه در واقع کمک بزرگی به ما بکنه. حالا همون وب پیجی رو که ما اول با HTML دیدیم و بعد CSS بهش اضافه کردیم، من اومدم یه جاوا اسکریپت خیلی کوچیکم بهش اضافه کردم که بتونیم در واقع هم کد جاوا اسکریپت رو با هم دیگه خیلی ساده ببینیم، هم نقشش رو تا حدودی باز توی یه کار عملی‌تر ببینیم. پس بریم اون وب پیج رو با هم ببینیم. خب وارد این پیج شدیم، پیجی که شامل HTML، CSS و جاوا اسکریپت. نقش HTML و CSS رو دیدید، حالا جاوا اسکریپت ببینیم توی این صفحه به چه شکله. من اومدم توی این صفحه یه متنی رو اینجا قرار دادم و یه باتنی زیرش. گفتم هر موقع که روی این باتن کلیک شد این متن تغییر پیدا کنه، یعنی به این شکل. یا مثلا فرض کنیم پایینتر یه باتن دیگه قرار دادم، هر موقع روی این باتن کلیک بکنم این عکس قراره که عوض بشه به این شکل. پس این دو قسمتیه که در واقع جاوا اسکریپتیه که اومده اضافه شده به وب پیجمون. حالا برای اینکه بتونیم در واقع کد اینها رو هم ببینیم، یعنی کد این جاوا اسکریپت رو هم شما ببینید، توی این قسمت وارد شیم. خب ببینید ما قبلا اومدیم HTML رو دیدیم که اینا همه کدای HTML بود که اسکلت اصلی این وب پیجمون رو با HTML ساختیم. بعد اومدیم بهش CSS هم اضافه کردیم توی این قسمت که اینا کدای استایلی که شما اینجا می‌بینید اینا کدای CSS یعنی که اضافه شد برای اینکه اون ظاهر و زیبایی رو به صفحه‌مون بده. و حالا جاوا اسکریپت که توی این قسمت در واقع با استفاده از زبان برنامه‌نویسی جاوا اسکریپت اومدیم این دوتا کار رو انجام دادیم.
در واقع 2 فانکشن جاوا اسکریپت نوشتیم، یکیش چنج تکسته و دیگریش چنج ایمیج، که توی این در واقع 2 فانکشن که به زبان جاوا اسکریپت هست اومدیم اون کاری رو که شما ملاحظه کردید انجام دادیم. پس این هم یه نقشه خیلی کوچیکی از جاوا اسکریپت توی این وب پیج ما. خب حالا موقع اون رسیده که ببینیم بعد از اینکه حالا HTML و CSS و جاوا اسکریپت رو یاد گرفتید چه فریمورک رو باید برای مرحله بعد انتخاب بکنید. ببینید 3 فریمورک خیلی خیلی مهم و رقیب برای فرونت اند وجود داره که انگولار هستش، ریاکت جی اس هستش و در واقع ویو جی اس. حالا ریاکت در واقع فریمورک نمیگیم، به نوعی یک جاوا اسکریپت لایبرریه، ولی در هر صورت شما توی این مرحله یکی از این 3 رو در ابتدای هم باید انتخاب بکنید و کار بکنید. خب همونطوری که الان اینجا ملاحظه میکنید انگولار سال 2010 در واقع ریلیز شده، ریاکت 2013 و ویو بعد از اونها در سال 2014. آخرین ورژن هم که در حال حاضر هست رو اینجا ملاحظه میکنید. حالا کمپانی بزرگی هم که در واقع دارن از این فریمورک ها استفاده میکنن، انگولار مثلا خود گوگل هست چون طراحش خود گوگل بوده. البته یه نکته وجود داره، یه انگولار جی اس داشتیم که پروژهش متوقف میشه و بعد از یه مدتی دوباره گوگل اون رو به عنوان انگولار راه اندازی میکنه و تا الان داره پشتیبانی میکنه که حالا اون شرکت هایی که دارن از انگولار استفاده میکنن خب یکیش که خود گوگل، حالا ابزارهایی که در واقع ازش استفاده کردن جیمیل هستش، مایکروسافت آفیس هست، و ریاکت که متعلق به شرکت فیسبوکه و فیسبوک اون رو پشتیبانی میکنه. خب خود فیسبوک، اوبر، اینستاگرام، آمازون پرایم، پینترست و برای ویو هم چند نمونه رو آوردم که خب علی بابا هست، سایت علی بابا هست، گیت لب هست، اپل هست، نتفلیکس هست که در واقع البته خب خیلی پروژه دیگری هستن که از هر کدوم از این 3 استفاده میکنن. حالا یه تعدادش رو به عنوان نمونه اینجا آوردیم جهت اینکه فقط اینا با هم مقایسه بشن. خب حالا یک در واقع فردی که الان توی این مرحله رسیده چیکار باید بکنه؟ کدوم یکی از این 3 رو میتونه انتخاب بکنه؟ انگولار، ریاکت جی اس یا ویو جی اس؟ خب حالا کدوم یکی از این 3 رو ما باید انتخاب بکنیم؟ ببینید انتخابی اینطور نیست که بگیم کدوم یکی نسبت به کدوم یکی یا نسبت به اون 2 دیگه خیلی بهتره. اصلا اینطوری نیست. توی این فریمورکی گفتیم حالا انتخابشون میتونه شرایط مختلفی داشته باشه. اینکه ببینید حالا شما در واقع کجا دارید کار میکنید، توی اون جایی که دارید کار میکنید، در واقع اون کشوری که به دنبال کار میگردی بازار کار کدومشون بیشتره، حالا میزان درآمدشون رو در واقع بررسی بکنید. این عوامل یا حالا احیانا جایی درخواستی داده با شما هماهنگ شده که اگر این مثلا فرض کنید که JS رو یاد بگیرید، منظور از JS در واقع فریمورک JS که حالا هر کدوم از اینا میتونه باشه انگولار باشه یا ویو باشه یا ریاکت، به این شکل انتخاب میشه. و یعنی هر 3 قدرتمندن، هر 3 طرفدار خاص خودش رو دارن، بازار کار خودش رو داره و 3 رقیبن دیگه به این شکل. حالا در واقع ما میتونیم بیایم اینا رو فقط یه مقایسه‌ای بکنیم و آخر یه توصیه شخصی، اونا فقط به صورت شخصی میتونم در واقع خدمتتون بگم که به چه شکل هستش. ببینید ریاکت رو اگر بخوایم در نظر بگیریم، ریاکت و جاوا اسکریپت لایبرریه که حجم حالا نسبتاً کوچیکی داره. مزیتش اینه که میتونه لایبرری زیادی که براش نوشته شده رو تو خودش به کار بگیره، استفاده بکنه. خب در واقع اونم گفتیم که متعلق به فیسبوک هستش. عرضم به حضورتون یادگیریش آسونه، انعطاف پذیری بالا و خوبی داره. اینا در واقع مشخصات ریاکت هستن که حالا اگر تو ایران هم بخوایم در نظر بگیریم، تو ایران بازار کار بسیار خوبی داره ریاکت. اینا مشخصات ریاکت هست و بیسش هم جاوا اسکریپته. البته باید اینو به یاد داشته باشید که هر کدوم از این در واقع
JS ها رو که بخواید انتخاب بکنید باید حتما جاوا اسکریپتتون خیلی قوی شده باشه. حالا اینا در واقع چه کاری انجام میدن؟ برای پروژه‌ای که بزرگتره مثلا SPA سینگل پیج ها خیلی خوبن، خیلی مناسبن این فریم ورک هایی که خدمتتون گفتیم. در هر صورت قدرت برنامه نویسی تو بخش فرونت اند شما رو هر کدوم از این سه تا کامل بالا میبرن. البته اینطور نیستش که مثلا فرض کنید یکیشون رو انتخاب بکنیم و تمام بشه. ممکنه که در آینده اتفاقی بیفته، شرکت بخواد سویچ کنه یا شما کارتون رو بخواید عوض بکنید، به هر حال نیاز بشه که اون فریم ورک دیگر رو هم یاد بگیرید که زیاد همچین مشکلی نیست. وقتی یکیشو یاد گرفته باشید سویچ کردن روی اون دوتای دیگه کار اونقدر سختی نیست. این در واقع راجع به ریاکت. حالا اگر بخوایم راجع به انگولار با هم دیگه صحبت بکنیم. خب انگولار در واقع انگولار که متعلق به شرکت گوگله یه مقدار برنامه بزرگتریه. یعنی شما توی ریاکت یه مقدار دستتون بازه که سلیقه‌ای بتونین عمل کنین. مثلا فرض کنین اونجایی که میخواید HTML تون رو قرار بدید، بعد مثلا CSS تون رو برنامه‌ریزی بکنید و یا سایر قسمت‌های برنامه، این حالت کاستومایزش دست خودتونه تا یه حدود زیادی. اما توی انگولار در واقع تمام این بخش‌ها کامل مشخص شده و شما باید طبق اون پیش برید. نکته دیگه که راجع به انگولار باید بدونید اینه که زبان برنامه‌نویسیش تایپ اسکریپت نه جاوا اسکریپت. تایپ اسکریپت یه زبان کامپایلریه، از یه جهت خب خیلی زبان برنامه‌نویسی قدرتمندیه که در واقع شما وقتی با تایپ اسکریپت می‌نویسید بعد از اینکه کامپایل میشه در واقع کد جاوا اسکریپت رو به شما میده و کداش هم خیلی نزدیک به جاوا اسکریپته، ولی خب مزایای خاص خودشو داره، طرفدارای خاص خودشو داره و اگر انگولار رو انتخاب بکنید خب علاوه بر جاوا اسکریپتی که کار کردید باید بیاید در واقع تایپ اسکریپت رو هم باش کار بکنید. به این شکل است. خب انگولار هم باز برای SPA ها خیلی مناسبه، برای پروژه‌های متوسط، پروژه‌های بزرگ شما میتونید از انگولار استفاده کنید. حالا پیچیدگیاش نسبت به ریاکت بیشتره، فراگیری شاید یه مقدار اوایلش براتون یه مقدار سخت‌تر باشه نسبت به ریاکت، ولی در مجموع این امکاناتیه که انگولار داره. و Vue.js که یه فریمورک اوپن سورس هستش و توسط یه تیم در واقع پشتیبانی میشه، نه شرکت خاصی. عرضم به حضورتون چون Vue.js بعد از انگولار و React.js اومده مزیت‌های این دوتا رو بررسی کرده و تو خودش آورده، بنابراین روی Vue.js هم میتونیم حساب خوبی باز بکنیم. عرضم به حضورتون مثل ریاکت در واقع از ویرچوال دوم استفاده میکنه، خیلی حجم کوچیک و کمی داره، زبان برنامه‌نویسیش جاوا اسکریپت، سرعت خوبی داره. اینا در واقع مشخصات Vue.js هستن و بیشتر هم برای پروژه‌های حالا کوچک و متوسط مناسبه، برای وبسایت‌هایی که به این شکل هستن بخوان پیاده سازی بشه. خب در انتها اگر بخوایم یه مقایسه بین اینها داشته باشیم میتونیم بگیم که فرض کنید که اگر شما پروژهتون اسکیلش در سطح لارج هستش، یه پروژه بزرگ هست، خب میتونه انگولار مناسب باشه برای این کار. اگر حالت مثلا فرض کنید که تقریبا متوسط باشه، ریاکت و ویو میتونه براش مناسب باشه. از لحاظ یادگیری Vue.js و ریاکت بیسشون جاوا اسکریپت، راحت تر میتونید باشون ارتباط برقرار کنید. خب انگولار تایپ اسکریپت، شما باید تایپ اسکریپت رو هم یاد بگیرید. خب انگولار برنامه بزرگتریه. از یه جهت دیگه چون ریاکت خب خودش یه هسته خیلی کوچیکی هست و از لایبرری‌های متعدد میتونه استفاده کنه، شما میتونید اون هسته رو اول یاد بگیرید، حالا مطابق با پروژه نیازهای پروژهتون از لایبرری‌های متعددی که داره اونها رو به مرور یاد بگیرید و استفاده کنید، در حالی که تو انگولار اینطور نیست. شما چون یک برنامه یک پارچه است، شما در واقع باید تمام مشخصات اون رو بخونید. از جهت دیگه حالا ریاکت مثلا دست شما رو باز میذاره، به خاطر لایبرری زیادی که داره شما میتونید برای کارهای مختلفتون از لایبرری مختلف استفاده بکنید. ولی خب حالا توی انگولار
در واقع هر چی که هست خود انگولاره و اون فیچرهایی که داخلش به صورت بیلتین در واقع تعریف شده اونا هستن دیگه. یعنی شما اونها رو دارید برای انجام کاراتون. اینا مشخصاتیه که میتونیم بین اینا مقایسه کنیم. البته میگم دیگه با توجه به شرایط هر فرد، شرایطی که جایی که زندگی میکنه، نیازهای بازار، این انتخابا میتونه متفاوت باشه. در مجموع اگر بخوایم ما حساب کنیم، خب اینطوریه که Vue.js و ریاکت فراگیریش آسان‌تره، زمان کمتری برای شما میبره. انگولار زمان بیشتری میبره و یه مقدار پیچیدگی بیشتری داره. شروع یادگیریش برای شما سخت‌تره. از لحاظ بازار کار، خب هر ستاشون بازار کار خیلی خوبی دارن. توی ایران بخوایم نگاه بکنیم توی در واقع فرصت‌های شغلی، خب ریاکت فرصت‌های شغلی خوبی داره و حالا شاید مثلا بشه گفت انتخاب مناسبیه برای بازار کار ایران. ولی برای بازار خارج از کشور باز باید به بازار کار اونجا نگاه کرد، به شرایط نگاه کرد. حالا خیلی پارامتراست که شما میتونید اونها رو مد نظر داشته باشید که حالا کدوم یکی از اینها انتخاب بشن. ولی در هر صورت هر سه در واقع JS های قدرتمندی هستند و شما میتونید به خوبی کار خودتون رو در زمین فرونت با اونها انجام بدید. این یه مسئله. و مسئله آخری که در واقع باید یادآور بشم، وقتی که شما با هر کدوم از این JS ها کار کردید و روش مسلط شدید، دیگه کاملا آماده هستید که بتونید جذب بازار کار بشید. البته هنوز این مسیر به اتمام نمیرسه. حالا من توی ویدیوی دیگه مسیر راه فرونت اند رو اونجا کامل شرح خواهم داد و توضیح میدم که ادامه این داستان به چه شکله. منتها چون موضوع ما در واقع انتخاب زبان‌های برنامه‌نویسی و فریمورک‌ها بود، تا همینجا در واقع بسنده می‌کنیم. ولی توی اون مسیر راه، خب این مسیر راه هنوز میتونه ادامه داشته باشه که شما حالا فرض کنید که به مرحله اینترمدییت و اینا هم بخواید بالاتر دست پیدا کنید.